در کتاب شریف مسائل علی بن جعفر در اینجا ملاحظه بکنید، این مسائل علی بن جعفر در اینجا روایت آورده از امام جعفر صادق علیه السلام که بله قال ابی لعبدالله اخی، حضرت موسی بن جعفر علیه السلام گفت که پدر من به برادر من عبدالله بن جعفر گفت الیک ابنی اخیک فقد ملأنی بالسفه فانهما شرک الشیطان. این دو برادر محمد ابن اسماعیل و علی ابن اسماعیل، اینا را از من دور بکن، اینها با حماقتشان مرا بسیار اذیت کردن با نادانیشان. اینا فانهما شرک الشیطان، در نطفه اینا شیطان شریک شده. بله، چون آیه قرآن مجیده که شیطان در نطفه آدم شریک می شود، در نطفه اینا شیطان شریک شده. یعنی محمد ابن اسماعیل و علی ابن اسماعیل و کان عبدالله اخاه لابیه و امی. عبدالله که بود با اسماعیل از یک پدر و مادر بودن. امام جعفر صادق علیه السلام به اونها